خب من سلام میکنم خدمت شما آقای شاکری گرامی، از اونجا که شما یکی از فعالین و اکتیویست های شناخته شده صلح هستید و جبهه صلح، خیلی مایل بودم که نظرتون رو با توجه به تحولاتی که در هم در ایران هم در جهان افتاده تحقیق کنید. بفرمایید آقای شاکری گرامی. با سلام به شما و همه عزیزان عرض کنم، من از دیدگاهی حرکت میکنم که بر مبنای در اصل صلح فعاله. نظری هست که در چند سال که من طرح میکنم و در زوایش رو بیشتر میشکفم، یکی مربع صلح در ساختمان و سیاست بیرونی ایران با کشورهای جمع عرض میکنم و یکی مسئله تعامل درونی و مشارکت درونی و مردم در سرنوشته که اینا رو به نظر من کلید حل بیرونی و درونی مسئله صلح میدونم. از مسئله برونی شروع بکنم، تا اونطوری که من سراغ دارم هرگاه در این تاریخ 50-60 ساله پس از تأسیس دولت اسرائیل در 63 سال پیش، به ویژه از 50 سال پیش دیگه، هرگاه این سیاست ها در خاورمیانه به مربع و هماهنگی نینجام میده، مربع به این معنا آمریکا از طرفی به عنوان واسطه و پشتیبان جدی تعیین کننده در مسئله سیاست بیرونی اسرائیل در خاورمیانه و یکی دیگه اسرائیل که بیشتر به اصطلاح یک دولت یهوده، یکی دیگه مربع و زل بعدی مربع مسئله سنی های خاورمیانه است، به ویژه عربستان سعودی، و مسئله آخر ایران شیعه است. در تاریخ که ما نگاه کنیم در این 50 ساله هر وقت اتحاد سه زل علیه یه زل بوده یا دو زل علیه دو زل بوده فایده ای نکرده. نمونه شما مثلا شما نگاه کنید در زمان قبل از سقوط شاه در سال 1356، شاه اون نزدیکی که به کشورهای عربی پیدا کرده بود، حتی از ملک فهد عربستان سعودی تا جعفر نمیری سودان تا ملک حسن مراکش تا ملک حسین اردن تا انور سادات و غیره، این روابط رو برقرار کرده بود، ولی چون اسرائیل احساس میکرد این اتحاد جهان اسلام علیش خواهد بود، طبیعی است بود پشتیبان قدرتمندی مثل آمریکا سعی میکنه جلوش بگیره. در تنها دوری که آمریکا فکر میکرد که شاید جای اسرائیل رو به ایران بده، چون نه عربه و نه یهودیست، فکر میکرد از دعوا به دوره، اون دوره دوره نیکسون بود. برای اون دوره نیکسون شما توجه دارید در بخش خارجی دارم بازم صحبت میکنم، در آمریکا بزرگترین تبلیغات علیه رابطه ایران و آمریکا بود، بزرگترین تبلیغات علیه ایران به جایی رفته بود که آقای شاه در 1976 در مصاحبهش با مایک والاس اعلام میکنه که تمام اینا لابی یهودی ها و اسرائیلی هاست علیه ما و این کاری هم که دارن میکنن به سود اسرائیل نیست. در صورت اون دوره در بهترین حالتی بوده که ایران بهترین سیاست خارجی رو در چند سال قبل سقوط شاه داشته، هم رابطهش با اسرائیل خوب بود و هم با کشورهای دیگه، ولی این احساس رو وقتی بدی به اسرائیل که احساس بکنه این اتحاد جهان علیهشه، به هر طریقی به همش میزنه. وقتی که آقای مناخم بگیم در سال 1356 اومد ایران و انتظارش بیشتر بود که ایران پشتشو بگیره، وقتی نگیره زمان شاه ورگشت و قرارداد کمپ دیوید رو در سال 1377 با انور سادات امضا کرد و کارشناس های اسرائیل هم همه اعلام کردن که این بکر به خاطر این کرد که به اتحاد جهان اسلام به هم بشکنه، به هم بریزه و شاه به عنوان رهبریت کشورهای اسلامی رو با چهره ای غرب بزن نگیره. خب ما باید چه کار کنیم؟ اینا واقعیت هاست. ایران بارها این پروژه را دست داده، آمریکا بارها که نزدیک شدن خواستن کاری بکنن ایران یا آماده نبوده یا آمریکا آماده نبوده. لذا اگر اینو میخوایم باز کنیم بازم در سطح خارجی، سیاست گذشته آمریکا طبق نوشته آقای کنت بولاک، نوشته اون پرژین پازل یعنی معمای ایران، بعد کتابی دیگه داره Which Path to ایران، کدوم راه به سوی ایران، در سال 2009 نوشته، گفته که سیاست خارجی آمریکا با ایران همیشه در چهار تا رده بندی بوده، یکی دیپلماسی که دو بخش بوده، دیپلماسی ترغیبی و دیپلماسی درگیری مستقیم. آپشن بعدیشون نظامی بوده که گفته یا هوایی یا اشغال یا تحریک مسلحانه. و
به زده سوم انتخابشان تغییر رژیم بوده که توسط یا کودتا یا معاصره اقتصادی و یا معاصره سیاسی. و در رده آخر که آپشن نهمه کانتینمنت، یعنی حفظ نجنگ و نسود، در از این سیاست آمریکا نسبت به ایران بوده، حفظ نجنگ و نسود، و این سیاستی بوده قبول شده از طرف ایران در مورد آمریکا. به نظر ما خیلی از ماها در سطح مطالعه کننده یه سیاست های خارجی به ویژه در رابطه با ایران در خاورمیانه و ایران با جهان غرب فکر میکنیم از زمان به ویژه اومدن آقای اوباما دوره نجنگ و نسل به سر رسیده، کانتینمنت به سر رسیده، این باید به آخر برسه. اگر چنانچه آخر نرسه و این مربع صلح در یک هماهنگی قرار نگیره و ایران وارد این مرحله بازی نشه و همش امید ببنده که در کشورهای همسایه یا کشورهای روسیه و چین رو به یار بطلبه، به نظر من باخت و باخت برای ایران خواهد بود، طبیعی به سودی هم برای کشورهای دیگه نخواهد بود. در بخش خارجی لذا توصیه‌ای که من دارم، امیدی که من دارم، همیشه ایران تو دقیقه 90 بازی کرده متاسفانه. میبینید که این روزا چطوری ایران شروع کرد در ساله ای تا ماسهی میرن عربستان سعودی و غیره و غیره سعی میکنه جلب نظر بکنه و اون اختلافات رو بزنه به کنار، چون میدونید همه این داد و فریادا در جهان همش بیپایه است. اصل اساس مسئله رابطه اومدن در میدان بازی است، در بیدار بازیش که همین آن غرب و آمریکا داره دستی میکنه از طرف ایران. به نظر من ایران اگر به جای خاطری که دنبال یارگیری در خاورمیانه و چین و غیره باشه، بهترین یاری که میتونه در سطح جهان باش همکاری بکنه و این رو اتخاذ بکنه، این بار فرجه رو عدس نده با آمریکاست. و این در گروه دو کار، همین الان فرجه ای پیش اومده که ایران بتونه این پهپاد رو به جایی که به روسیه و چین و غیره و اینا بده، به جایی که عرض اندام باش بکنه، به نظر من برش بگردونه به عنوان یک گود جسچر، یک راه صحیح عمل کرده مثبت با آمریکا، برش کردونه جناح ضد جنگ آمریکا رو مثل اوباما رو تقویت کنه، جناح جنگ طلب رو سرش به فرود بیاره، سعی بکنه رابطه ها رو با اسرائیل به عنوان، اگر نمیتونه به رابطه صلح تبدیل کنه، به شعار و جنگ تبدیلش نکنه، اتخاذ موازی مثل دیپلماسی تهاجمی که احمدی نژاد در صدر روز انتخابش این کار رو انجام داد اون رو به کناری بریزه و سعی کنه با اسرائیل اگر نتونه صلح انجام بده راه حداقل مسالمت آمیزی رو بره که علی هم دیگه شاخ نکشن. این در سطح برونیه بهترین فرج است. و در سطح درونی مثال مهمی بدنم براتون، در بهترین سیاست شاه در سالهای قبل سقوطش، به خاطر اینکه این بهترین سیاست خارجی اتکا مردم نداشت، جلوگیری از سقوط شاه نکرد. لذا شاه رو قبل سقوطش نگاه کنید، بهترین سیاست خارجی نجاتش نداد. حالا ایران قبل از دادگاه میکنوس رو نگاه کنید، ایرانی طرفچنده، ایرانی بی اعتبار، ولی اتفاقی باز شدن جنب سیاسی دور خرداد 76 اعتباری در ایران برای در جهان برای ایران به وجود اومد که در گذشته ما هیچ وقت نداشتیم. اونم در گروه چی بود؟ آزادی درونی. اگر ایران بتونه همین الان از این درس‌ها بیاموزه، اتفاقات گذشته رو نگاه بکنه و فکر منافع ملی خودش باشه، این دو کار رو باید انجام بده. تعامل برونی و سازش درونی به ویژه اشتراک مردم در تعیین سرنوشت خیشه. این فرجه بسیار عالی است و ما سربلندی هم برای ایران وجود میاره، هم باعث میشه با این سازش رژیم ایران به تسلیم مثل قطعنامه 598 در نده. این در از امید ماست و فکر کنم اپوزیسیون ایران در دفاع از منافع ملی باید بیخردی حاکمان رو ضمن آن که تذکر میده و اون رو در گروه منافع ملی و مشترک دموکراسی بتونه، سعی خودش رو به جایی که همیشه این ور محکوم کنه یا اون ور دنبال طرفدار جنگ یا ضد جنگ بگرده، به دنبال این بگرده که روی این مربع صلح کار بکنه، چه در سطح برونی و چه در سطح درونی، سعی بکنه این رو به عنوان آلترنتیو تبلیغاتی روزش به وجود بیاره. این نکته ای هم باید اضافه کنم که بخشا بعضی ها فکر میکنن که در ایران واقعا فکر میکنن
این توهم رسیدن که فکر کنم غرب در حال سقوطه و آمریکا قادر نیست به خاطر مسئله جنگ و اقتصادش این جنگ رو هم بزنه. به نظر این یه توهمه. آمریکا هم یعنی 14.5 تا 15 تریلیون دلار اقتصادشه. کشورهای بزرگ که میگن چین اقتصاد دومه 5.9، ژاپن که میگن سومه 5.5، آلمان 3.3، فرانسه 2.5، انگلستان 2.25، برزیل 2.1، ایتالیا 2، هند 1.6. علتی که اینا رو بیان کردم بدونید که وقتی که شما نگاه بکنید اقتصادهای بزرگ جهان هم به انگلساکسن از انگلستان گرفته و استرالیا و آمریکا و کانادا، شما نگاه کنید اینا اول سر سال گذشته در هر جنگی از ویتنام و جنگ جهانی اول دوم با هم بودن. پس لذا وقتی که اقتصاد جهانی رو هم الان به عنوان 62 تریلیون دلار ارزیابی کنیم، کشورهای مستقیم مؤلفه که در کمپ آمریکا قرار دارن صاحب 62 تریلیون دلار ثروت هستند و جی دی پی تولید ناخالص ملی رو عرضه می کنند. یعنی وقت شما وقت تازه 20 تریلیون دیگه از بقیه کشورهای کوچیک جهانه که اونا هم اغلبشون از 20 تریلیون دلار ذخیره اقتصاد نیروهای غربی هستن که میتونن جنگ دامن بزنن. بذار هیچ انسان عاقلی در دفاع از منافع ملیش چه مستبد باشه، چه دیکتاتور باشه، چه دموکرات، در از اون یه سخنم به جمهوری اسلامی ایرانه، صلاح نیست، صحیح نیست با این توهم به این راه ادامه بده و فکر کنه که مثلا تظاهرات وال استریت میتونه غرب رو چنان به زمین بزنه که اینا به جنگی دامن نزنن. اینو سعی کردم یادآوری بکنم که وقتی میگن مثلا هند اقتصادش در حال رشد کلش 1.6، در مقایسه مثلا 10 برابر بیشترش فقط خود آمریکاست و وقتی 32 تریلیون دلار مرکز بزرگ اقتصاد جهانی در دست کشورهایی است که در تصمیمات خارجی همواره با هم بودن، به نظر من بازی کردن با یک جریان است خطرناک و بهتره که در این مقطع زمانی ایران ساید خودش رو، جهت خودش رو در یک بازی بزرگی بذاره که بازی کشورهای کوچیکی در آفریقا یا در آسیا نیست، در یک بازی خود وارد کنه و اون بازی تعامل برد بردیست که میتونه کمکش بکنه و هم ایران رو نجات بده و به قول معروف خسارت دنیا و آخره نشه.